درود ای همزبان، من از بدخشانم، همان مازندران داستان‌های کهن، آن زادگاه زبان ناب اجداد. تو از تهران، من از کابل، من از زابل، من از سیستان، تو از مشهد، ز غزنی و هریوایم، تو از شیراز، من از بلخ. اگر دستی حوادث در سری منطق می‌کارد، وگر بیداد استبداد می‌بارد، نوایم را اگر دزدیدند از من، سکوت تیره‌ای در خانه خورشید گسترده است گرد من. سیه پوشان میکنده‌اش و فوی سربدار در رگان رنج می‌دم. مرا بشناس، من آنم که دماغم بوی جوی مولیان دارد و آموی میان سینه‌ام پیوسته در فریاد جبران، و در چین جبین مادرم روحی فرانک می‌تپد، از روی و از مویش فروهر می‌تراود، مهر می‌بارد. و سام و زال سام و رستم و سهراب و آرش را، من و این پاک کیشانی کمانکش را، و قول رازهای سینه تویی پیوند است دیری نه. نگاهم کن، نه با توهین و با تحقیر و با تصویر، نگاهم کن. نگاهت گر پذیرد برگ سیمایم ز بوم مسکین و سیس و بوم خنده صورت. درست این روز شرح داستان و داستان با توست، و اما استخوان قهرمان داستان با من. تو گر نام نشانم من، تنت را روح و جانم من ایرانم، خراسان در تنی من می‌تپد، پیوسته در رگ‌های من جاری است. بشناس بنی آدم گر از یک جوهرند، ما را یکی تر باشند جوهر. درود ای همزبان، من هم از این